سلام علیکم دوستان. در این ویدیو برایتان نشان میدیم که چگونه براوزر یا مرورگر موزیلا فایرفاکس را دانلود بکنیم و اینستال بکنیم در لپتاپ خود یا در کامپیوتر خود. برای دانستن این پس لطفاً تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید و برای حمایت از ما کانال ما را سابسکرایب نمایید. دوستان، برای دانلود کردن و اینستال کردن آن هر براوزر را که در کامپیوتر خود دارین فعلا باز بکنین، اگر گوگل کروم باشه یا هر براوزر دیگه باز بکنین و در قسمت بالا در قسمت سرچ بار نوشته بکنین که فایرفاکس، فقط فایرفاکس نوشته بکنین و بعد از اون بالای دکمه انتر کلیک بکنین. در قسمت بالای دکمه دانلود که در اینجا دیده می شود، اولین وبسایتی که در اینجا دیده می شود www.mozilla.org است و بالای این لینک دانلود فایرفاکس براوزر بالای از این کلیک بکنین و بعد از اون در اینجا بالای دکمه دانلود یا در قسمت پایین کلیک بکنین یا در قسمت بالا، در هر جایی که کلیک بکنین دانلود می شود. چند لحظه منتظر می باشیم یا صبر میکنیم. در قسمت فولدر شما باز می شود، فولدری که در محلی که در ذخیره می شود در کامپیوتر یا لپتاپ شما در قسمت باز شد. شما می توانید که در هر درایوی که خواسته باشین این را ثبت بکنین یا ذخیره بکنین. به طور مثال من میخوایم که در درایوی که فعلا ثبت است یا ذخیره است به شکل پیشفرض در اونجا ذخیره بکنم و بعد از اون بالای دکمه سیو در این قسمت کلیک میکنیم. آن فایرفاکس، فولدر فایرفاکس دانلود شد یا اینستال شد. در قسمت ما اگر بالای از کلیک بکنم و فولدر آن را برایم نشان میده در کدام فولدر دانلود شده یا در قسمت شما می توانید ببینید آن را. دو بار بالای آن کلیک میکنم و بعد از اون در قسمت بالای دکمه رن کلیک میکنیم. این شروع به اینستال شدن می شود دوستان، یا اینستالیشن آن شروع می شود. در قسمت بالای یس کلیک بکنین و در قسمت میبینین که دوستان شروع شده به اینستال شدن یا اینستالیشن آن شروع شده. چند لحظه صبر میکنیم. دوستان اینستال شد، تمام شد. حال در قسمت آیکن موزیلا رو شما میبینین، فایرفاکس رو در قسمت دیده میتوانین. اگر بالای از این کلیک بکنیم آن باز میشود. بله دوستان، این از مرورگر موزیلا فایرفاکس. دوستان به این طریقه شما می توانید که این مرورگر را دانلود و اینستال بکنید در لپتاپ خود. اگر این ویدیو خوشتان آمده باشد لطفاً کانال ما را سابسکرایب نمایید. تا ویدیوهای بعدی الله حافظتان.